سرمایه سایر افراد. خب ببین اگه هم بخوام اهرمی ایجاد کنم تصور اینجا چه ننوشته؟ اینجا نوشته؟ اون چون قرمز تو نوشته اونجا نور این بد انداختش. ببین در other people time for این other people found F-U-N-D یعنی سرمایه سایر افراد. بذارشو بیارم. سرمایه سایر افراد، زمان سایر افراد، انرژی سایر افراد. یعنی اگه این سه تا جمع بشه با هم دیگه تصاعد ایجاد میشه. یعنی اگه من افراد جذب کنم، افرادی که نه انرژی دارن نه زمان، آیا تصاعد ایجاد میشه؟ خیر. افراد جذب کنم، سرمایه‌اش داره، اطلاعاتش داره، اوکیه، میدونه برای سرمایه ما اینجا اطلاعات تعریفش دیگه، درسته؟ از این سرمایه منظور پول نیست. اطلاعاتش، زمانش هم میذاره اما انرژی نداره. من میام میشینم اینجا اصلا حال صحبت کردن ندارم، حال پیگیری ندارم، حال فروش ندارم. خب اینم باز نخواهد شد. یا برعکس انرژی باشه، زمان باشه، چیزی بلد نباشه، باز هم اتفاق نخواهد افتاد. این سه تا کنار هم تصاعد ایجاد میکنه. یعنی اگه من افرادی میاد تو سازمانم باید این سه تا رو توش ایجاد کنم. هم باید سرمایه‌اش رو برم بالا، اطلاعاتش، آگاهیش، مهارتش، توانمندی‌هاش، هم کمکش کنم که زمانش رو بیشتر رو کار بذاره. چون این موقعی که من مهارت پیدا کنم هر چقدر کار کنم کارم مفیدتر داره میشه، درسته؟ و اون همراه با انرژی باشه. انرژی منبعش کجاست؟ انگیزه. درسته؟ یعنی من با انگیزه باشم کارم پر انرژی، پر هیاهو، محکم انجام میدم. من میام بشینم با یه نفر مشاوره بدم، خیلی آروم، بی‌حوصله، خسته، دپرس بشم، بهترین پیشنهاد زندگیشم بهش بدم قبول میکنه؟ نه. باید انرژیش بشه، هیجانش. حالا ما اینجا تو آموزش میگیم آقا شما شاید برای بار هزارم داری با یه نفر صحبت میکنی، اما اون آدم برای بار اولش داره با این صحبت میشه. پس شما باید انرژی داشته باشی، باید هیجان داشته باشی، باید زمانت باشه. این سه تا کنار هم جمعش میشه تصاعد. پس همیشه اینو داشته باشیم. حالا ببینید چرا خیلی جاها تصاعد اتفاق نمیافتاد. درسته؟ یک عینه میلنگیده. یا سرمایه نداشتن، نمیدونستن بعد چیکار کنن، چجوری برن انجامش بدن، یا زمان نمیذاشتن یا انرژی نمیذاشتن. یک این سه تا بوده. اگه این سه تا گذاشته بشه امکان نداره اتفاق نیفته. امکان نداره تصاعد شکل نگیره. اون تیمی که دنبالشیم ساخته نشه. سرمایه در موج کشاورزی زمین محدود، سرمایه در موج صنعتی پول محدود، سرمایه در موج الکترونیک اطلاعات نامحدود. خب فکر